اگه کسی به شما بگه که یه روزی میرسه که دیگه دلتنگ عزیز از دست رفتت نمیشی، شاید تو ظاهر حرف ناراحت کننده ولی در عین حال امیدوار کننده ای زده باشه. اما اون حقیقت رو بهت نگفته. بزرگترین سوء تفاهمی که درباره سوگ وجود داره همینه. این تصور که هدف سوگ فراموش کردنه. این که قراره یه روز از خواب بیدار بشیم و دیگه اون درد رو احساس نکنیم. دیگه به اون فکر نکنیم. دیگه با دیدن عکسش بغض نکنیم و دیگه جای خالیش رو نبینیم. اگه هدف سوگ این نباشه که عشق رو از بین ببره، بلکه یاد بده چطور با اون عشق بی‌پاسخ زندگی کنیم، چی؟ اگه قرار نباشه اون آدم رو از قلبمون بیرون کنیم، بلکه یاد بگیریم جای خالی اون رو تو قلبمون حمل کنیم، چی؟ خیلی از آدم‌ها سالها با این سوال زندگی میکنن. چرا هنوز بعد از این همه مدت درد میکشم؟ چرا هنوز دلتنگشم؟ چرا هنوز وقتی اسمش رو میشنوم قلبم میلرزه؟ و بعد به این نتیجه میرسن که حتما یه مشکلی دارن، حتما ضعیفن، حتما نتونستن رهاش کنن. اما شاید مسئله این نباشه. شاید مسئله این باشه که ما از اول تعریف اشتباهی از بهبود پیدا کردن داشتیم. من دکتر موسوی هستم، پزشک و روانکاو، و تو این ویدیو به این سوال پاسخ میدم: چطور مرگ عزیزانمون رو بپذیریم و با فقدانشون کنار بیاییم؟ بیایید با یه سوال اساسی شروع کنیم. چرا مرگ یه عزیز انقدر دردناکه؟ چرا از دست دادن یه انسان گاهی میتونه تمام ساختار زندگی ما رو از بین ببره؟ چرا بعضی از آدم‌ها بعد از یک فقدان احساس میکنن دیگه اون آدم سابق نیستن؟ پاسخ فقط عشق نیست. پاسخ خیلی عمیق‌تر از عشقه. وقتی سالها کنار کسی زندگی میکنیم، مغز ما فقط اون رو دوست نداره. اون رو تو ساختار خودش ادغام میکنه. اون فرد تبدیل میشه به بخشی از سیستم روانی ما. ما فقط اون رو نمیشناسیم. ما با حضور اون زندگی رو پیش بینی میکنیم. صبح‌ها وجودش رو پیش‌فرض میگیریم. تو تصمیم هامون حضورش رو در نظر میگیریم. تو آینده‌ای که برای خودمون میسازیم اون رو هم میبینیم. کم کم ذهن ما یاد میگیره که جهان رو همراه با اون شخص تجربه کنه. برای همین وقتی اون از دنیا میره، فقط یک انسان رو از دست نمیدیم، بلکه بخشی از نقشه ذهنی خودمون رو از دست میدیم. برای همینه که سوگ فقط غم نیست، یه نوع فروپاشی روانی موقته. فروپاشی مدلی که سالها با اون زندگی کردیم. تحقیقات علوم اعصاب نشون میده که مغز ما بعد از یک مدت طولانی از مرگ عزیزمون هنوز انتظار داره که اون وجود داشته باشه. برای همینه که بعضی از افراد صدای اون فرد رو میشنون، بعضی‌ها احساس میکنن اون رو میون جمعیت دیدن، بعضی‌ها ناخودآگاه میخوان بهش زنگ بزنن و بعضی‌ها یه لحظه فراموش میکنن که اون از بین ما رفته. ولی بعدش ناگهان واقعیت مثل یه موج سهمگین بهشون برخورد میکنه. اگه همچین چیزی رو تجربه کردی، این به معنی دیوونگی نیست. این نشونه عشق هم نیست. این نشونه نحوه کار مغز انسانه. مغز یه ماشین پیشبینی کننده است و کار اصلی مغز پیشبینی آینده است. وقتی سالها کسی تو زندگی ما حضور داشته، مغز حضور اون رو به بخشی از واقعیت زندگی ما تبدیل میکنه. مرگ ناگهانی این الگو رو نابود نمیکنه. مغز به زمان نیاز داره تا واقعیت جدید رو یاد بگیره. برای همین سوگ تا این حد دردناکه. چون بارها و بارها بین اونچه که مغز انتظار داره و اونچه که واقعا وجود داره برخورد ایجاد میشه. هر بار یه شکست کوچیک، هر بار یه فقدان تازه، هر بار یک مرگ دوباره. اما درد سوگ فقط مربوط به گذشته نیست. بعضی وقتا مربوط به آینده‌ایه که هرگز اتفاق نخواهد افتاد. گاهی ما فقط یه انسان رو از دست نمیدیم، یه زندگی رو از دست میدیم. تعطیلاتی که قرار بود با هم بریم، حرف‌هایی که قرار بود بزنیم، تولدهایی که قرار بود کنار هم جشن بگیریم، آغوش‌هایی که قرار بود تجربه کنیم. سوگ فقط برای اون چیزی نیست که قبلا بوده، برای اون چیزی هم هست که هرگز نخواهد بود. و شاید به همین دلیله که بعضی وقتا احساس میکنیم چیزی تو درونمون ناتمام مونده. یه گفتگوی ناتمام، یه عذرخواهی ناتمام، یه عشق ناتمام و یه خشم ناتمام. تو روانکاوی گفته میشه که انسان‌ها فقط برای آدم‌ها سوگواری نمی‌کنن.
بلکه برای رابطه‌ای که با اون آدم داشتن سوگواری میکنن و هیچ رابطه‌ای هم کاملا کامل نیست. تقریبا همه ما چیزی داریم که دوست داشتیم قبل از رفتن اون فرد بهش بگیم، یا چیزی که کاش براش انجام داده بودیم و یا چیزی که کاش انجام نداده بودیم. به همین دلیل گاهی درد سوگ با احساس گناه مخلوط میشه. کاش بیشتر کنارش بودم. کاش اون روز تلفن رو جواب میدادم. کاش حرف دیگه‌ای میزدم. کاش زودتر میفهمیدم. اما یه حقیقت تلخ وجود داره. بیشتر این ای کاش‌ها دانشی ساخته شدن که اون زمان در اختیار نداشتیم. ما گذشته رو با اطلاعات امروز قضاوت میکنیم و این یکی از بیرحمانه ترین کارهاییه که ذهن با ما انجام میده. حالا یه سوال مهم مطرح میشه. چرا بعضی افراد به تدریج با فقدان کنار میان اما بعضی دیگه سالها با اون درگیر میمونن؟ یکی از دلایل مهم اجتنابه. برخلاف تصور رایج، خیلی از آدم‌هایی که تو سوگ گیر میکنن کسایی نیستن که بیش از حد احساساتشون رو تجربه کردن، بلکه کسایی هستن که سالها از احساساتشون فرار میکنن و خودشون رو تو کار غرق میکنن، یا به مواد پناه میبرن، یا با سرگرمی‌های بی‌پایان وقتشون رو پر میکنن و مدام خودشون رو مشغول نگه میدارن. چون تصور میکنن اگه درد رو احساس نکنن درد از بین میره. اما احساسات دفن نمیشه. اونها فقط تو تاریکی منتظر میمونن و هرچه بیشتر از اونها فرار کنیم طولانی تر ما رو تعقیب میکنن. یکی دیگه از دلایل گیر افتادن تو سوگ اینه که گاهی هویت ما با اون فرد گره خورده. بعد از مرگ اون فقط نمیپرسیم اون کجاست، بلکه میپرسیم من حالا چه کسی هستم؟ اگه تمام زندگیم فرزند کسی بودم، بعد از مرگ اون من چیم؟ اگه تمام هویتم همسر کسی بوده، حالا چی میشم؟ اگه تمام آیندم رو کنار اون تصور کرده بودم، حالا باید چطور زندگی کنم؟ تو اینجا سوگ فقط فقدان یه انسان نیست. بحران هویت، بحران معنا و بحران آینده است. و شاید به همین دلیله که پذیرش انقدر دشوار به نظر میرسه. اما پذیرش یعنی چی؟ خیلی‌ها فکر میکنن پذیرش یعنی دوست داشتن اون چیزی که اتفاق افتاده. اما پذیرش اصلاً همچین چیزی نیست. پذیرش یعنی قبول کردن اینکه این اتفاق افتاده، نه بیشتر و نه کمتر. پذیرش یعنی توقف جنگ با واقعیتی که تغییر نمیکنه. وقتی با واقعیت میجنگیم، دو درد رو همزمان حمل میکنیم. درد فقدان و درد مقاومت در برابر فقدان. اما وقتی پذیرش شکل میگیره، درد اول باقی میمونه و درد دوم کم کم فروکش میکنه. اینجا به یکی از مهمترین یافته‌های پژوهش‌های جدید در مورد سوگ میرسیم. سالها تصور میشد که برای بهبود یافتن باید از فردی که از دنیا رفته جدا بشیم. باید رهاش کنیم. باید وابستگی رو قطع کنیم. اما تحقیقات جدید یه چیز دیگر رو نشون میدن. خیلی از افراد سالم و سازگار هرگز رابطه خودشون رو با فردی که از دست دادن قطع نمی‌کنن. اونها فقط شکل رابطه رو تغییر میدن. اون دیگه پشت تلفن نیست، اما تو ذهنشون حضور داره. اون دیگه کنار میز شام نیست، اما بخشی از ارزش‌های زندگی اونا شده. اون دیگه پاسخ نمیده، اما هنوز الهام بخش تصمیم‌های مهم زندگی اوناست. رابطه تموم نمیشه، بلکه تغییر پیدا میکنه و دگرگون میشه. و شاید این همون چیزی باشه که کمتر کسی درباره سوگ به ما یاد میده. قرار نیست عشق رو دفن کنیم، قرار شکل جدیدی از عشق رو یاد بگیریم. عشقی که پاسخ مستقیم دریافت نمیکنه، اما همچنان وجود داره. شاید بهبود یافتن اون روزی نباشه که دیگه دلتنگشون نمیشیم. شاید بهبود یافتن اون روزی نباشه که دیگه گریه نمی کنیم. شاید بهبود یافتن اون روزی نباشه که دیگه جای خالی اونا رو احساس نمی کنیم. شاید بهبود یافتن یعنی اون روزی که بتونیم هم دلتنگ باشیم و هم زندگی کنیم. هم گریه کنیم و هم لبخند بزنیم. هم فقدان رو با خودمون حمل کنیم و هم به سمت آینده قدم برداریم. شاید درمان واقعی این نباشه که اون رو پشت سر بذاریم. شاید درمان واقعی این باشه که یاد بگیریم اون رو با خودمون حمل کنیم. نه به شکل زنجیر، بلکه به شکل بخشی از داستان زندگیمون. چون بعضی آدم‌ها هرگز از قلب ما بیرون نمیرن و قرار هم نیست برن. اونها تبدیل میشن به بخشی از اون چیزی که ما هستیم و شاید عمیق‌ترین حقیقت سوگ هم همین باشه.
اینکه عشق با مرگ پایان پیدا نمیکنه، فقط شکلش عوض میشه. و شاید شفا پیدا کردن این نباشه که روزی دلتنگ دیگران نشیم. شاید شفا یافتن این باشه که یاد بگیریم اون عشق، اون خاطره و اون جای خالی رو با خودمون حمل کنیم و در عین حال به زندگی ادامه بدیم. حالا باید درباره چیزی صحبت کنیم که تقریباً همه سوگوارا تجربهش میکنن، اما کمتر درباره اون حرف میزنن. خشم. وقتی از سوگ حرف میزنیم معمولاً تصویری از اشک، غم و دلتنگی تو ذهنمون شکل میگیره. اما یکی از رایج‌ترین احساسات سوگ خشمه. خشم از پزشک، خشم از راننده‌ای که تصادف رو ایجاد کرد، خشم از بیماری، خشم از خدا، خشم از جهان و خشم از خودمون. گاهی حتی خشم از کسی که از دنیا رفته. بعضی افراد وقتی این احساس رو تجربه میکنن دچار وحشت میشن. چطور ممکن است کسی که دوستش داشتم عصبانی باشم؟ اما واقعیت اینه که عشق و خشم همیشه دشمن همدیگه نیستن. اونا گاهی دقیقاً از یه ریشه میان. ما از کسایی عصبانی میشیم که برامون اهمیت دارن. گاهی پشت خشم این جمله پنهون شده: چرا من رو تنها گذاشتی؟ چرا رفتی؟ چرا نتونستی بمونی؟ حتی اگه عقل ما بدونه که اون فرد انتخابی نداشته، بخش دیگه‌ای از وجودمون همچنان اعتراض میکنه. یه بخش کودکانه، عاطفی و زخمی. همون بخشی که هنوز باور نمیکنه این اتفاق واقعا افتاده باشه. برای همینه که خیلی از افراد بین غم و خشم تو نوسان هستن. یه روز دلتنگن، روز بعد عصبانی، روز بعدش احساس گناه دارن و در نهایت دوباره غم برمیگرده. اینجا یکی از بزرگترین سوء برداشت‌ها درباره مراحل سوگ شکل میگیره. خیلی‌ها تصور میکنن سوگ شبیه بالا رفتن از یه راه پله است. اول انکار، بعدش خشم، بعد چانه زنی، بعدش هم افسردگی و در نهایت پذیرش. اما تجربه واقعی انسان‌ها خیلی متفاوته. سوگ بیشتر شبیه یه دریای پرموجه تا نردبون. موج‌ها پشت سر هم میان و میرن. بعضی وقتا تا ماها احساس میکنید که حالتون بهتر شده، اما یهو یه عکس قدیمی پیدا میکنید، یه آهنگ آشنا میشنوید یا یه عطر آشنا رو استشمام میکنید و انگار دوباره به روز اول برمیگردید. اما در واقع شما به روز اولتون برنگشتید، فقط یه موج دیگه از راه رسیده. و این یه تفاوت خیلی مهمه. خیلی از افراد وقتی دوباره درد سوگ رو تجربه میکنن تصور میکنن که تمام پیشرفتشون از بین رفته، اما اینطوری نیست. سوگ یه خط مستقیم نیست، یه حرکت مارپیچیه. شاید بارها به همون احساسات قبلی برگردید، اما هر بار از یه نقطه متفاوت، هر بار با یه ذره تجربه بیشتر، هر بار با یه ذره ظرفیت بیشتر و هر بار با یه ذره آگاهی بیشتر. یکی از دردناکترین بخش‌های سوگ مواجهه با جهانیه که داره به حرکت خودش ادامه میده. شاید این جمله براتون آشنا باشه. چطور ممکنه دنیا هنوز عادی باشه؟ شخصی که برای شما تمام جهان بود از دنیا رفته، اما مردم هنوز سر کار میرن، هنوز میخندن، هنوز خرید میکنن، هنوز درباره فوتبال حرف میزنن، هنوز عکس سفرهاشون رو منتشر میکنن و این میتونه واقعا خشمگین کننده باشه. چون درون شما یه چیزی متوقف شده، اما جهان بیرون همچنان حرکت میکنه. بعضی افراد تو این مرحله احساس تنهایی عمیقی رو تجربه میکنن. احساس میکنن دیگران نمیفهمن چی به سر اونا اومده و تا حدی هم حق دارن. بعضی تجربه ها واقعا قابل انتقال نیستن. هیچ توضیحی نمیتونه دقیقاً نشون بده از دست دادن یه پدر چه معنایی داره. هیچ کلمه‌ای نمیتونه عمق از دست دادن یه فرزند رو توصیف کنه. هیچ انسانی نمیتونه دقیقاً وارد دنیای روانی یه فرد دیگه بشه. اما این به معنای غیر قابل فهم بودن کامل درد نیست. یکی از مهمترین نیازهای سوگواران این نیست که دیگران براشون راه حل بدن، بلکه اینه که شاهد دردشون باشن. فقط ببینن، فقط بشنون و فقط حضور داشته باشن. متاسفانه خیلی از اطرافیان از درد میترسن. برای همین شروع به گفتن جملاتی میکنن که ظاهراً آرام بخشن، اما اغلب نتیجه معکوس دارن. زمان همه چیز رو درست میکنه. دیگه گریه نکن. قوی باش. اون حتما جای بهتریه. زندگی ادامه داره. اما مشکل این جملات اینه که اغلب یه تلاش برای خاموش کردن احساسات هستن. در حالی که سوگ نیازمند خاموش شدن نیست.
بلکه نیازمند شنیده شدنه. وقتی یک کودک زمین میخوره، اولین نیازش این نیست که کسی فلسفه سقوط رو براش توضیح بده، بلکه اون اولین نیازش اینه که کسی دردش رو ببینه. انسان سوگوار هم دقیقاً همینطوره. بعضی وقتا اون چه که بهش بیش از هر چیز نیاز داریم اینه که کسی کنارمون بشینه و بگه من میدونم تو چه دردی میکشی. همین. نه نصیحت، نه آموزش، نه اصلاح احساسات. فقط حضور. اما بعضی وقتا بزرگترین مانع سوگواری دیگران نیستن، خود ما هستیم. خیلی از افراد سالها تلاش میکنن که قوی باشن، همه چیز رو کنترل کنن، اشک نریزن، درباره اون فرد صحبت نکنن، خاطراتش رو کنار بذارن و وانمود کنن اتفاق خاصی نیفتاده. اونا تو ظاهر عملکرد خوبی دارن، سر کار میرن، لبخند میزنن، وظایفشون رو انجام میدن، اما درونشون یه چیزی منجمد شده. غم تجربه نشده از بین نمیره، تو بدن باقی میمونه. تو خوابها، اضطرابها، تو خستگی مزمن، تو افسردگی، تو حملات ناگهانی اشک و تو لحظاتی که هیچ کس انتظارش رو نداره ظاهر میشه. چون روان انسان اون چیزی رو که نادیده گرفته شده بارها برمیگردونه تا زمانی که بالاخره دیده بشه. یکی از نکات مهمی که تو پژوهش‌های جدید سوگ دیده میشه اینه که مواجهه سالم با فقدان یه نوع حرکت رفت و برگشتیه. یعنی انسان سالم نه دائما تو غم غرق میشه، نه دائما از اون فرار میکنه. گاهی به سمت درد میره و گاهی از اون فاصله میگیره. گاهی گریه میکنه و گاهی هم فیلم میبینه و لبخند میزنه. گاهی به خاطرات فکر میکنه و گاهی ذهنش رو به موضوعات دیگه مشغول میکنه. این یه رفت و برگشت طبیعیه. مشکل زمانی ایجاد میشه که فقط تو یکی از این دو قطب بمونیم، یا کاملا تو غم غرق بشیم یا کاملا از اون فرار کنیم. هیچ کدوم از این دوتا معمولا به بهبود و درمان کمکی نمیکنن. حالا اجازه بدید درباره یکی از دردناکترین انواع سوگ صحبت کنیم. سوگ ناشی از خودکشی. افرادی که عزیزشون رو بر اثر خودکشی از دست دادن، اغلب علاوه بر غم یه بار سنگینی از پرسش‌ها رو حمل میکنن. چرا؟ چه چیزی رو ندیدم؟ اگه اون روز تماس میگرفتم چی میشد؟ اگه بیشتر کمک میکردم بهتر میشد؟ اگه نشونه‌ها رو زودتر میفهمیدم چی؟ ذهن انسان به سختی میتونه با ابهام کنار بیاد. برای همین شروع به ساختن سناریوهای بی‌پایان میکنه. اما خیلی از این پرسش‌ها پاسخ قطعی ندارن. شاید یکی از دشوارترین بخش‌های پذیرش هم همین باشه. پذیرفتن اینکه بعضی سوال‌ها هرگز پاسخ کاملی ندارن. پذیرفتن اینکه انسان بودن به معنی دونستن همه چیز نیست. پذیرفتن اینکه بعضی وقتا ما با تمام عشقمون هم نمیتونیم همه چیز رو نجات بدیم و این یه حقیقت دردناکه اما واقعی. و پذیرش همیشه با واقعیت سر و کار داره، نه با آرزوها. حالا میخوام از شما یه سوال مهم بپرسم. اگه اون فردی که از دست دادید الان میتونست شما رو ببینه، چه چیزی رو براتون میخواست؟ خیلی از افراد تو پاسخ میگن میخواست خوشحال باشم، میخواست زندگی کنم، میخواست مراقب خودم باشم. اما نکته عجیب اینجاست. بعضی وقتا ما به اسم وفاداری به عزیز از دست رفتمون دقیقاً برخلاف اون چیزی زندگی میکنیم که اون برامون آرزو میکرد. انگار ناخودآگاه باور داریم که رنج کشیدن یه نوع اثبات عشقه. انگار اگه کمتر درد بکشیم خیانت کردیم. اگه بخندیم فراموشش کردیم. اگه دوباره عاشق شیم جایگزینش کردیم. و اگه زندگی کنیم اون رو پشت سر گذاشتیم. اما آیا واقعاً اینجوریه؟ یا این فقط یکی از تله‌های سوگه؟ گاهی ادامه دادن زندگی به معنی فراموش کردن نیست. گاهی دقیقاً بزرگترین ادای احترام به عشق همین زندگی کردنه. گاهی بهترین راه حفظ یه رابطه این نیست که همراه اون بمیریم، بلکه اینه که اجازه بدیم بخشی از اون رابطه تو زندگی ما ادامه پیدا کنه. تو ارزش هامون، تو تصمیم هامون، تو مهربونی هامون، تو شیوه زندگیمون. و شاید همین نقطه باشه که سوگ آروم آروم شروع به تغییر شکل میکنه. نه اینکه ناپدید بشه، نه اینکه تموم بشه، بلکه از یه زخم باز به یه زخمی تبدیل میشه که بخشی از داستان زندگی ما شده. زخمی که هنوز وجود داره، اما دیگه تمام هویت ما نیست.
شاید عجیب ترین اتفاقی که تو سوگ رخ میده این باشه که بعد از یه مدت از فقدان دیگه مسئله اصلی فقط نبودن اون فرد نیست. مسئله اینه که ما دیگه نمیدونیم با زندگی خودمون چیکار کنیم. تو روزای اول درد اونقدر شدیده که تقریبا تمام توجه آدم رو اشغال میکنه. اما با گذشت زمان سوالای دیگه آروم آروم پیداشون میشه. سوالایی که بعضی وقتا حتی دردناکتر از خود فقدان هستن. حالا چرا باید ادامه بدم؟ معنی زندگی چیه وقتی اون نیست؟ چرا باید برای آینده برنامه ریزی کنم؟ اگه همه چیز قراره یه روز تموم بشه، پس اصلا چه اهمیتی داره؟ اینجاست که سوگ از یه تجربه عاطفی به یه تجربه وجودی تبدیل میشه. مرگ عزیزا فقط ما رو با نبودن اونها مواجه نمیکنه، ما رو با مرگ خودمون هم روبرو میکنه. برای اولین بار به یه شکل عمیق و غیرقابل انکار میفهمیم که زندگی محدوده، زمان محدوده، فرصت محدوده و کسایی که دوستشون داریم برای همیشه کنار ما نخواهند بود. خیلی از انسان‌ها سالها با این حقیقت زندگی میکنن بدون اینکه واقعاً اون رو احساس کنن. مرگ تو ذهنشون یه مفهومه، یه چیزی دوردست، چیزی که برای دیگران اتفاق میفته. اما وقتی فقدان وارد زندگی میشه، مرگ از یه ایده به یه تجربه تبدیل میشه. و این تجربه میتونه همه چیز رو تغییر بده. بعضی از افراد بعد از فقدان تلخ‌تر میشن، منزوی‌تر میشن، بدبین‌تر میشن. اما بعضی ها اتفاق متفاوتی رو تجربه میکنن، نه به این دلیل که درد کمتری کشیدن، بلکه به این دلیل که تو دل همون درد یه چیزی رو هم پیدا کردن، ارزش زندگی. شاید به همین دلیله که خیلی از افراد که فقدان‌های عمیق رو پشت سر گذاشتن، بعدش میگن بعد از اون اتفاق نگاهم به زندگی عوض شد. فهمیدم وقت زیادی ندارم. فهمیدم باید عشق رو بیشتر ابراز کنم. فهمیدم نباید بعضی چیزها رو به فردا موکول کنم. این به معنی خوب بودن فقدان نیست. هیچ انسان سالمی نمیگه مرگ عزیزا اتفاق خوبیه. اما انسان بعضی وقتا قادر از دل درد معنا خلق کنه و این یکی از شگفت‌انگیزترین توانایی‌های روان انسانه. توانایی تبدیل زخم به معنا. توانایی تبدیل رنج به بینش. توانایی تبدیل فقدان به عمق. یکی از مهمترین تغییراتی که تو سالهای اخیر تو فهم سوگ ایجاد شده، نظریه‌ایه که روانشناسا اسم اون رو پیوندهای ماندگار گذاشتن. سالها تصور میشد سوگ سالم یعنی جدا شدن از فرد از دست رفته. انگار باید رابطه رو قطع کنیم تا بتونیم به زندگی ادامه بدیم. اما پژوهش‌ها یه چیز دیگر رو نشون میدن. اون چه افراد سالم انجام میدن قطع رابطه نیست، تغییر رابطه است. بیایید این موضوع رو با یه مثال ساده توضیح بدم. فرض کنید همسرتون رو از دست دادید. عشق مشترکی که سالها ساخته بودید ناگهان پاک نمیشه. خاطرات از بین نمیرن. اثر اون رابطه از بین نمیره. اون چیزی که تغییر میکنه شکل ارتباطه. اون دیگه تو جهان بیرونی حضور نداره. اما همچنان میتونه تو جهان درونی شما حضور داشته باشه. این یه تفاوت خیلی مهمه. خیلی از افراد وقتی با فردی که از دنیا رفته حرف میزنن یا عکسش رو نگاه میکنن یا تو ذهنش ازش مشورت میگیرن احساس گناه میکنن، در حالی که اینها اغلب بخش طبیعی از سازگاری با فقدان هستن. رابطه انسانی فقط تو بدن اتفاق نمیافته، تو ذهن هم ادامه پیدا میکنه، تو حافظه، تو ارزش‌ها، تو هویت و تو انتخاب‌ها. در واقع تو بخش‌هایی از شخصیت ما که از اون رابطه شکل گرفتن. برای همینه که خیلی از افراد سالها بعد از فقدان هنوز بعضی وقتا با عزیز از دست رفته خودشون صحبت میکنن. نه چون واقعیت رو انکار میکنن، بلکه چون پیوند عاطفی انسانها پیچیده تر از اونه که با مرگ متوقف بشه. اما اینجا یه خطر هم وجود داره. یه تفاوت مهم بین حفظ پیوند و متوقف شدن تو گذشته وجود داره. اگر رابطه درونی با فرد از دست رفته به ما کمک کنه زندگی کنیم، رشد کنیم و معنا بسازیم، این یه رابطه سالمه. اما اگه باعث بشه زندگی متوقف بشه، هر رابطه جدیدی رد بشه و تمام هویت ما تو گذشته منجمد بمونه، میتونه یه مانع برای ادامه زندگی تبدیل بشه. سوگ سالم رابطه رو حفظ میکنه، اما زندگی رو متوقف نمیکنه و این یکی از ظریف‌ترین تعادل‌هاییه که انسان باید یاد بگیره. حالا به سوال اصلی برمیگردیم. چطور با فقدان زندگی کنیم؟
شاید اولین پاسخ این باشه که اجازه بدیم احساساتمون وجود داشته باشن. خیلی از ما سالها تلاش میکنیم احساسات دردناک رو مدیریت کنیم، کنترل کنیم و خاموششون کنیم. اما احساسات شبیه مهمون هستن. هرچه بیشتر در رو روشون ببندیم، بیشتر پشت در میمونن و در میزنن. گاهی لازمه فقط بشینیم و اجازه بدیم غم حضور داشته باشه. بدون عجله برای تغییر اون، بدون عجله برای حل اون و بدون عجله برای خلاص شدن ازش. نکته دوم اینه که درباره فقدان حرف بزنیم. نه فقط درباره مرگ، درباره زندگی اون فرد. درباره خاطرات، لحظه‌های خوب و بد، درباره اون چیزی که هنوز تو قلبمون زنده است حرف بزنیم. یکی از تلخ‌ترین اتفاقا اینه که بعد از یه مدت اطرافیان دیگه اسم اون کسی که از دنیا رفته رو به زبون نمیارن. انگار میترسن باعث ناراحتی خودشون و دیگران بشن. در حالی که خیلی از سوگوارا دقیقاً برعکس این رو احساس میکنن. اونها نمیترسن یاد عزیزشون بیفتن، بلکه اونها میترسن دیگه کسی یادش نکنه. میترسن اسم اون از جهان حذف بشه. میترسن خاطراتش کمرنگ بشه. برای همین گاهی شنیدن اسم عزیز از دست رفته میتونه بیشتر از اون که دردناک باشه، آرام بخش باشه. نشونه ای از این که اون هنوز بخشی از داستان زندگی ماست. یه بخش دیگه از سازگاری با فقدان بازسازی هویته. این مرحله‌ایه که معمولاً کمتر درباره اون صحبت میشه. وقتی کسی رو از دست میدیم، فقط جای اون خالی نمیشه. بخشی از تعریف ما از خودمون هم تغییر میکنه. حالا باید دوباره یاد بگیریم که ما چه کسی هستیم. دوباره یاد بگیریم که چطور تصمیم میگیریم، چطور زندگی میکنیم و چطور آینده رو تصور میکنیم. این فرایند زمان میبره. بعضی وقتا تا ماه‌ها و بعضی وقتا حتی تا سالها طول میکشه. و این طبیعیه. چون ساختن دوباره زندگی چیزی نیست که یک شبه اتفاق بیفته. و شاید مهمترین نکته این باشه که نباید برای بازگشت به نسخه قبلی خودمون تلاش کنیم. خیلی از افراد میگن فقط میخوام مثل قبل بشم. اما حقیقت اینه که بعضی فقدانها انسان رو برای همیشه تغییر میدن. و این الزاماً چیز بدی نیست. هدف سوگ بازگشت به نقطه گذشته نیست. هدف ساختن یه نسخه جدید از زندگیه که بتونیم هم عشق رو تو خودمون نگه داریم و هم فقدان رو. هم خاطره رو تو خودمون نگه داریم و هم آینده رو. هم اشک رو تو خودمون نگه داریم و هم لبخند رو. شاید بزرگترین اشتباه این باشه که تصور کنیم یه روزی میرسه که دیگه هیچ دردی وجود نداره. چون خیلی از عشقهای بزرگ یه رد پای دائمی تو زندگی ما میذارن. شاید هم قرار نیست این رد پا هیچ وقت پاک بشه. حالا بیایید با هم یه چیزی رو تصور کنیم. فرض کنید امروز آخرین روز زندگی شما باشه. دوست دارید میراث شما تو وجود عزیزاتون چی باشه؟ ترس و انجماد و توقف یا عشق و مهربونی و شجاعت و زندگی؟ شاید مهمترین ادای احترام به کسایی که از دست دادیم این نباشه که همراه اونها تو گذشته بمونیم. شاید مهمترین ادای احترام این باشه که اون چیزی که از اونها آموختیم رو به زندگیمون بیاریم. به آدمهای اطرافمون، به فرزندانمون، به روابطمون و به جهان منتقل کنیم. اینجوری یه چیزی از اونها واقعاً از بین نمیره. چون بخشی از وجود اونها تو ما ادامه پیدا میکنه. حالا میخوام تو پایان این ویدیو به همون جایی برگردم که ازش شروع کردیم. شاید سالها به شما گفتن که باید فراموش کنید. باید رها کنید. باید قوی باشید. باید گریه نکنید. اما شاید حقیقت یه چیز دیگه باشه. شاید قرار نیست فراموش کنید. شاید قرار نیست عشق رو دفن کنید. شاید قرار نیست روزی برسه که دیگه دلتنگش نشید. شاید بعضی آدم‌ها اونقدر مهمن که بخشی از وجود شما شدن. و وقتی بخشی از شما از دنیا بره، طبیعیه که رد اون تا ابد باقی بمونه. و این به معنی پایان زندگی نیست. به معنی پایان عشق هم نیست. شاید شفا یافتن این نباشه که یه روزی از خواب بیدار بشیم و دیگه جای خالی اونها رو احساس نکنیم. شاید شفا یافتن این باشه که یه روزی از خواب بیدار بشیم، جای خالی اونها رو احساس کنیم، دلتنگشون بشیم، حتی بعضی وقتا اشک بریزیم و با این حال باز هم زندگی کنیم، باز هم عشق بورزیم، باز هم بخندیم، باز هم رویا بسازیم و باز هم زندگی کنیم. چون عشق واقعی قرار نبود ما رو با مرگ متوقف کنه. قرار بود ما رو برای زندگی عمیق‌تر آماده کنه.
و شاید در نهایت معنی سوگ همین باشه: نه فراموش کردن، نه رها کردن و نه پاک کردن، بلکه یاد گرفتن زندگی کردن با حضوری که دیگه دیده نمیشه، با عشقی که هنوز وجود داره، با خاطره‌ای که هنوز نفس میکشه و با جای خالی که همیشه باقی خواهد موند. شاید شفا یافتن اون روزی نباشه که دیگه دلتنگشون نشیم. شاید شفا یافتن یاد گرفتن حمل کردن اون عشق، اون فقدان و اون خاطره باشه، در حالی که همچنان به زندگی ادامه میدیم. موفق باشید.